یه سوال، کیا التهاب یا ورم بالای ناف یا همون معده دارن؟ یه مثال براتون بزنم که درک حرفام براتون راحت تر باشه. یه قابلمه خالی بذارید رو گاز، زیر گاز رو روشن کنید. قابلمه داغ میشه تا اینکه تهش میسوزه. حالا بعد چند ساعت آب بریز توش. چی میشه؟ محتویات قابلمه میریزه بیرون و کل سیستم به هم میریزه. معدت هم دقیقاً همینطوره. وقتی خالیه، اسیدش به طور طبیعی ترشح میشه. اگه چیزی نباشه که اون اسید رو جذب کنه، اسید میمونه و میره سراغ دیواره خود معده و شروع میکنه به خوردن لایه محافظ داخل معده. حالا بعد از ساعتها گرسنگی بالاخره باید یه چیزی بخوری. خودت خسته و هلاک، معده هم خسته و تحریک شده و اسیدی، حالا میشینی به غذا خوردن. معده اندازه 1 فنجون، اما تو به اندازه 1 لیوان میخوری. تازه فکر کن غذای چرب، تند، سنگین که باشه دیگه بدتر. میشه همون آبی که تو قابلمه داغ میریزین. فکر کن دیواره معده آسیب دیده، عضله زخمی، اون حجم غذا یهویی میریزی توش، توانایی هضم درست نداره و ورم معده و التهاب شروع میشه. یادتون نره، دوست‌ترین عضو بدن معده است.